در مورد موازی سازی میخوایم صحبت کنیم. همون در اپتیمایزیشن هستیم. همون در ادامه اپتیمایزیشن هستیم. سعی کردیم از پایپلاین استفاده کنیم، یه موقعی سعی کردیم جلسه پیش از رجیستر الوکیشن و اینا استفاده کنیم برای سریع‌تر کردن. حالا می‌خوایم از پارالل کردن استفاده کنیم برای سریع‌تر. ایده اصلا خیلی ساده است. ببین این که یه قانونی بوده قدیما، شما که درس می‌خونید و درس دادین اما یه قانون مون بوده، از هر درسی داشتیم اولش این قانون یه بار برام میگفتن. اوه شما هم دارین یا نه؟ شنیدین اسمش؟ خب دیگه قانونی که میگه تقریبا همه چی 2 برابر سریعتر و 2 برابر بیشتر میشه هر چند سال؟ نه کمتر. هر یک کمی سال هر چیز همه چی 2 برابر میشه. بعدم تقریبا اتفاق افتاده. نگاه کنید تقریبا اتفاق افتاده. تا حدود 2006 تا 2006 اما اگه نگاه کنید یه پروسسور این وضع نداشته. یه پروسسوری که نگاه کنید در زمان طبق قانون باید اینطوری رشد میکرده سرعتش، مثلا تعداد پردازشی ارسالی انجام میده، ولی واقعیت اینه که از سال 2004 به بعد دیگه خیلی رشد نکرد و نتونستن یه پروسسور از این رو سریع‌تر کنن از سال 2004 به بعد. چی کار که تونستن بکنن؟ کاری که کردن اینه که تعداد پروسسورهای یه دونه تعداد مثلا توی یه کامپیوتر تعداد پروسسورها رو زیاد کردن. یا تعداد کورها رو زیاد کردن. اون چیزایی که همزمان میتونن محاسبات انجام بدن اونا رو زیاد کردن. که اون قانون ثابت مونده همچنان. یه پروسسور از یه جایی بعد دیگه نتونستن قویش کنن، تعداد پروسسورها رو زیاد کردن توی کامپیوتر. اوکی؟ در نتیجه اگه ما بخوایم با همون روند رشد بکنیم، واقعا با همون روند رشد مثلا مور که گفته رشد بکنیم، باید از پروسسورهای مختلف استفاده کنیم که بتونیم سریع باشیم. درسته؟ خیلی منطقی. این یه جورایی مفهومی که خیلی هم کلی الکیه، خیلی کلی اگه نگاه کنیم اگه انتا پروسسور داشته باشیم ما میتونیم یه چیزایی سریع کنیم. مثلا تعداد زیادی پروسسور داریم میتونیم یه چیزایی سریع کنیم دیگه. یه چیزایی ولی نمیتونیم سریع کنیم و هم وابستن و باید پشت سر هم انجام بشه. خب مثلا فرض کنیم چیزایی که نمیتونیم سریع کنیم اسمش تی اس، اون چیزایی که میتونیم سریع کنیم اسمش تی پی. خب تی ان اگه ان تا پروسسور داشته باشیم چقدر طول میکشه یه کار انجام بدیم؟ تی اس اضافه تی پی تاس بر ان در حالت ایدئال. و اگه n به بی‌نهایت ولی هر چقدر سی پی بخوایم داشته باشیم اون زمانی که طول میکشه میشه تی اس. درسته؟ پس میتونیم یه چیزی تعریف کنیم به نام اسپیدا که چقدر سریع میشه. اگه مثلا n تا اگه هر چقدر دوست داشتی پروسسور داشته باشی چقدر میتونی سریعتر کار بکنی؟ این تی اس اضافه تی پی تاس تی اس. خب یه چیزی داریم یکی دیگه از این سریعتر که نمیتونی یه چیزی رو سریع بکنی هر چقدر هم بخوای از این پارالل بودن استفاده کنی. درسته؟ خیلی منطقی است. یه مفهوم دیگه هست همون لود بالانسینگ. میگه که چقدر میتونی مثلا فرض کنید 100 تا سی پی یو در 100 تا کور در خدمت داری که میتونن همشون محاسبات انجام بدن. شما چقدر میتونی همشون رو همزمان مشغول نگه داری. این میشه لود بالانسینگ. و یه چیز دیگه هست گرانولاریتی. اینه که چقدر شما احتیاج داری به ازای مثلا فرض کنیم که 100 تا سی پی یو داری میتونید 100 تا کار بندازید روشون همینطوری اجرا بشن برن جلو، یا باید بگید 100 تا کار اجرا بشن حالا یه صبر کنید کارا یه هماهنگی با هم احتیاج داره تو این عددا رو هم مثلا بدیم رد بشه و بعد دوباره بذارید کارتون رو ادامه بدید. یعنی چقدر لازمه چقدر میتونید بدون سینکرونیزیشن کار انجام بدیم و بعد یک سینکرونیزیشن احتیاج داریم. چقدر کار غیر آسنکرون داریم. اوکی این سه تا مفهومی که باید سر کار داریم تمام. چیزای مختلف میشه پارالل کرد. ما الان میخوایم لوپ‌ها رو پارالل کنیم. میدونین چرا دیگه؟ قبلا کلا هر جا زورمون برسه این لوپ‌ها رو سعی می‌کنیم ضعیف کنیم. چون تقریبا همه زمانی که میبره برنامه داره اجرا میشه سمت لوپ می‌کنه. میشه دوست داریم لوپ‌ها رو سعی کنیم. خب 90% اکزیکیوشن تایم 10% کدی که معمولاً هم لوپ هم آمار کلی. پس اگه بتونیم
یه جوری اون لوپ‌ها رو سریع کنیم تا اون 90% یه افکت خوبی براش میاره. خب و یه نکته دیگه اینه که لوپ‌ها راحت‌تر باشون سر کله زدن. به نسبت یه سری کد که همینجوری دارید، لوپ‌ها یه چیزی خوبیه که تکرار میشه. اگه یادتون باشه می‌خواستیم اینستراکشن از پارالل پایپلاینینگ اینستراکشن استفاده کنیم، کاری که می‌کردیم رو لوپ‌ها خیلی کار خوب می‌تونستیم بکنیم، چون اگه پشت سر هم تکرار می‌شد و می‌شیم تکرار می‌کردیم و بعد بحثاشو جابجا می‌کردیم، اتفاق خوبی می‌افتاد. ولی لوپ‌ها ساده‌تر بودن تحلیل کردن لوپ‌ها خیلی به درد می‌خوره. حالا ببینیم که چقدر ساده است. یه مشکلی که ما داریم در لوپ‌ها مثلا یه لوپی از یه تعداد بار داره اجرا میشه. خب حالت خوبش اینه که این لوپ‌ها به هم ربط نداشته باشن، با اجراهای مختلف لوپ‌ها به هم ربط نداشته باشن. ما می‌تونیم اینا موازی با هم اجرا کنیم. در نهایت مثلا نتیجهشون رو بگیریم یه کاری بکنیم. خب یه بریر بهش. یه حالت بعد اینه که اینا به هم خودشون به هم وابستگی داشته باشن و بعد نتیجهشون رو استفاده بکنیم. این خب بدتر میشه، مجبوری واقعا اینقدر طولش بدیم. دقیقاً یه کار جدی که ما داریم پاراللیزیشن لوپ‌ها می‌خوایم انجام بدیم اینه که تحلیل کنیم کدوم دفعه لوپ با کدوم دفعه لوپ تکراری یه چیز به هم وابسته است. حالا به طور جدی باشه. اینا مفاهیم اولیه است. من یه بگم و بعد سعی کنم بگم که شما خودتون یه چیزایی تحلیل کنید. دو جور میشه پارالل کرد. ببینید اول اینکه همونطور مثلا فرض کنید یه فور داریم، فور مثلا منظورش اینه که یه جوری ما میفهمیم این فوره رو میشه پارالل انجام. فرض کنید یه فوری داریم که میشه پارالل انجامش داد و همچین فوری. خب این فور خوبیه دیگه. درسته؟ این n تا از خونه‌های آرایه رو یا n به اضافه 1 از خونه‌های آرایه رو میگیره، هر کی به اضافه 1 میکنه. خیلی موازی سازی خوبی داره. اگه n تا پروسسور داشته باشی، n اضافه 1 پروسسور داشته باشی، میتونید هر کدوم بدید به یک پروسسور کار رو انجام بده بعد کار رو تمام کنه. خیلی سریع انجام بده. درسته در یک کلاک انگار همش کار انجام. ولی خب مشکل اینه که ما معمولاً انقدر پروسسور نداریم. یه تعداد کمتری پروسسور داریم. پس چیکار بکنیم؟ بیایم تیکه تیکه کنیم این لوپ اصلیه رو. یک تعداد تیکه تقسیم کنیم، هر تیکه رو بدیم یه پروسسور انجام. درست منطقیه؟ یعنی یه کار بزرگ داریم مثلا 1000 قسمته، 4 تا سی پی یو داریم. به 4 قسمت این 1000 تا رو تقسیم کنیم، هر 250 تا رو بدیم به یه سی پی یو بگیم توی 250 تا رو. پس یه فور بعد بدیم روی مثلا تعداد پروسسورامون، بعد یه فور دیگه باید بدیم که اون تیکه رو برای هر پروسسور انجام بده. حالا دو جور میشه این کار انجام بده. جور اول اینه که همین تیکه کدی که اینجا هست رو خب بدیم به طور موازی یه تعداد آدم همین تیکه کد رو اجرا کنن. خب یعنی این سی پی یو های مختلف همین تیکه کد رو به طور موازی همین تیکه یک کد رو روی دیتاهای مختلف اجرا کنن. مثلا توی این تیکه آرایه روی این تیکه آرایه. خیلی آرزه. یه کار دیگه ای که میشه کرد این چه مشکلی داره؟ مشکلش اینه که این تیکه کده ممکنه مثلا مسائل تکراری داشته باشه. مثلا فرض کنید متغیر آی. خب این متغیر آی باید حواسمون باشه هر کسی از آی خودش استفاده کنه، از یه آی استفاده نکنه. ولی متغیر A یه متغیر A گلوبالی، همه باید از همون یه A استفاده کنه. و حواسمون باشه هر کی متغیراش کدوم مال خودشن، کی مال اون گلوباله، بعد همه برن سراغش. بعد حواسمون به این باشه. که یه ذره از این تیکه‌ها کشف کرده. یه کار تمیزتری که میشه کرد اینه که به اون جای کد رسیدیم یه تابع داشته باشیم، بگیم هر پروسسوری اینیشییت کن کارتو، برو این تابع رو اجرا کن. تو پروسسور برو این همون تابع رو اجرا کن، همون تابع اجرا کن. و هر پروسسور برای خودش استک خودشو داره. یعنی هر پروسسور داره میره یه تیکه کدی اجرا می‌کنه که استکش من فرق کنه. درسته لوکال وریبل‌ها حواسشون اینا لوکاله، یه چیزا گلوباله، اینا همه چی درست و مرتب سر جای خودش. تا اونجایی که یادمه این کارا که هر کدی رو بدیم کدوم پروسسور اجرا کنه کارهای سیستم عامله. یعنی سیستم عامل خودش باید بفهمه که وقتی ما این کد رو میگیره باید بفهمه که اینو الان به کی بده. ببین ما در حقیقت اگه خیلی اوضاع خوب باشه، مثلا بدونیم یه جوری چند تا پروسسور داریم و هر پروسسور خالی باشه و اگه سیستم خوبی باشه، ما اگه این کارو بکنیم هر کدوم میده به یک کد اجرا. بله، ولی خب یه دفعه
ممکنه سیستم عامل تصمیم بگیره من میخوام یک کور خالی نگه دارم، دو تا اینا بندازه روی کور. یه ذره بعد ما حواسمون به این موضوع باشه. درسته این حرف جایی. یا یه جوری بعضی سیستم عامل‌ها ممکنه یه مکانیزم داشته باشن به شما اجازه بدن مستقیم تصمیم بگیرید کدوم کار رو بندازید کدوم کار اجرا بشه. اونا مثلا سیستم عامل خوب میشن برای این. ولی ما الان این کارو نمی‌کنیم دیگه. ما مثلا میگیم اینقدر تا پروسسور احتمالاً داریم بذار اینقدر موازی. اگه نبود دیگه بچانسی آورد. واضحه؟ یه بدی داره که ما این تابع و اینا بذاریم و بعد به هر پروسسور بگیم برو تابع رو کار کن. چه بدی داره؟ این بدی ساده‌ای داره. یه تابع رو همین بدیش اینه که مجبوریم همراه یه تابع صدا بزنیم. مثلا پی تا پروسسور داریم مجبور پی بار تابع صدا بزنیم. پی تا فانکشن کال، اورهد فانکشن کال میفته گردن. تو مدل قبلی فانکشن کال نداشتیم. استک لازم نبود برای هر کی بگیریم. متغیر رو بذاریم تو استک و حواسمون پیدا باشه. اینجا این لازم. اوکی؟ اگه بتونیم اون کارو بکنیم خیلی بهتر میشه. بتونیم اونجوری اجرا کنیم. ولی خب یه دفعه دید نشد. اینم همون مسائل برخی از اون مسائلی که شما گفتید، مثلا اینکه معمولا OS ترد رو هندل میکنه، ولی خب میتونیم امیدوار باشیم که وقتی ما میگیم یه ترد بساز، ببین ما معمولا ترد میسازیم، یعنی تو شما تو کد ترد میسازیم. امیدواریم OS سیستم عامل تردا رو بندازه روی کورهای مختلف، ولی یه دفعه نندازه. یه بعد امیدوار، ولی اگه بتونیم یه جوری به OS بگیم که دقیقاً بندازه روی کور خیلی خوب میشه. یه کار دیگه که می‌کنیم، یه واقعا سر هر لوپی ترد نیو کنیم. خب تا هر لوپی رسیدیم ترد نیو کنیم. بندازیم کد رو تو تردهای مختلف اجرا بشه، دوباره تردا رو بکشیم. خب این یه ذره بده. چرا؟ به خاطر اینکه خیلی سر هر لوپی اورهد کرییشن ترد داره. این هم کار خوبی نیست دیگه. مثلا فرض کنید مثلا دو تا لوپ تو در تو داریم. این لوپ تویی رو مثلا موازی بکنیم. هی ترد بساز، هی ترد بکش، هی ترد بساز، هی ترد بکش. هی اورهد بیخودی داریم تولید می‌کنیم. از اون بهتر این بود که یه سری ترد از اول بسازیم. جایی که لازم داریم تردا رو بندازیم. این کدامون رو بگیم حالا تو برو با اون اجرا بشه، تو برو با این اجرا بشه. اینجوری بهتر میشه این کارو می‌کنم. این شما با عنوان کامپایلر این کارو بکنید. اوکی. الان فهمیدین کلا می‌خوایم چیکار کنیم؟ کلا می‌خوایم یه تیکه کد داریم، مثلا یه تیکه لوپ داریم، این لوپ رو می‌خوایم 1000 بار یه کاری می‌کنه، 4 تا پر داریم. میگیم چرا بذاریم 1000 بار پشت سر هم انجام بشه؟ بشکنیمش به 4 قسمت بدیم، هر کدوم دست یه پر اون اجرا کنه. درسته؟ هدف فرض کنیم یه همچین فوری داریم. خب یه چیز فرض کنیم یه همچین فوری داریم. فور آی مساوی 0 داشت، هیچ فور جی مساوی آی کامل. خب این روی یه آی و جی هایی میره، یعنی یه آی و جی هایی به خودش میگیره و این کد تو دیگه رو اجرا میکنه به ازای آی و جی. درسته؟ اون آی و جی رو بهش میگن ایتریشن اسپیس. اون حالتایی که به خودش میگیره. یه زیر مجموعه‌ای از این مستطیلیه. درسته؟ این زیر مجموعه رو میشه با مثلا این خونه‌های آبی کمرنگ براتون نشون میده. این مستطیل رو بخوایم نشون بدیم میتونید با یه سری نامساوی نشونش بدید. درسته؟ چه نامساویایی میتونید بگید اینجا؟ این مستطیل آبی کمرنگ‌ها رو با یه سری نامساوی نشون بدید. چه نامساوی؟ چی؟ کمرنگ‌های پررنگ جی بزرگ همساوی آی. درسته؟ ولی بریم این جی بزرگ همساوی آی یعنی این خط، این برای این خط یه دونه میخواد آی بزرگ همساوی 0. درسته؟ یه دونه دیگه میخوایم چی؟
یه دونه این خط رو میخوام، یه دونه این خط رو میخوام. برای اینکه اینو مشخص کنیم این خط رو باید مشخص کنیم، این خط رو این خط رو باید. درسته؟ با 4 تا نامساوی میتونیم این شکل رو مشخص کنیم. درسته؟ میدونید چرا میخوایم این کار داریم بهش این کار میکنیم؟ الان خودتون باید هر کدوم بدیم به یه پرسش. تصمیم بگیریم بدیم به کدوم. خب آره یه همچین چیزی. یه چیز دیگه میتونید تعریف کنیم به نام دیتا اسپیس. همونجوری که در دیتا اسپیس یعنی مثلا فرض کنید یه آرایه داریم، مثلا یه بعدی یا دو بعدی. کدوم خونه هاش میتونیم بگیم مثلا این خونه هاش استفاده میشه. واسه این خونه های آرایه رو اگه بذاریم میشه دیتا اسپیس. مثلا همونطوری که ایتریشن اسپیس داریم. یعنی این دیتا اسپیس هم میتونیم تعریف کنیم. اینم یادآوری میکنم بعد دیگه وارد مثلا بحث نمیشه. ببین اگه ما یه سری عملیات داشته باشیم اینجوری، یه متغیر آ رو در نظر بگیریم. یه عملیات داشته باشیم یه چیز بریزه تو آ، یه عملیات دیگه داشته باشیم از آ بخونه، این از اون چیزایی که نمیشه با هم جابجاش کرد. درسته؟ یادتون باشه اینو یه اسم یه جور اینا بهش میگیم دیپندنسی. گفتیم این اینستراکشن با این اینستراکشن دیپندنسی داره. اگه یادتون باشه و میگفتیم این دو تا نمیشه با هم جابجا کرد. اسممون مثلا بود ترو دیپندنسی، حالا اینا یه اسمایی داشت. اگه گفتیم داشتیم که تا کتاب داشت. این مثلا اگه این میخوند بعد این روش مینوشتن باز یه دیپندنسی بود، اگه این روش مینوشت یا روش مینوشت بازم یه دیپندنسی بود. این اینستراکشن هم نمیشه با هم جابجا کرد. خب حالا اینا رو گفتیم که چیکار بکنیم؟ گفتیم دیپندنس آنالیسیس انجام بدیم. مثلا فرض کنیم که این فوری که اینجا نوشته میخوام بگم که این فور یه خونه های آرایه‌ای رو میگیره روشون کار میکنه. هر خونه آرایه مثل این متغیر میمونه. درسته؟ یه تعدادی بار ما داریم به یه سری متغیر دسترسی پیدا میکنیم. یه کارایی روشون انجام میدیم. من میخوام شما یعنی 0 تا 5 6 بار داریم یه کاری میکنیم. میخوام شما وابستگی بین این ایتریشن های مختلف این فور رو پیدا کنید. اوکی؟ بعد میخوام چیکار کنیم؟ انگار یه دونه فور داریم 6 بار داره اجرا میشه. یه فور داریم 6 بار داره اجرا میشه. انگار که 6 تا دستور پشت سر همه دیگه. درسته؟ 6 تا دستور پشت سر. این دستورها بعدش هم ممکن وابستگی داشته باشه. میخوام این وابستگی رو پیدا کنیم. الان انجام بدیم. میخوام یه گراف وابستگی بین ایتریشن اسپیس بکشیم. اوکی؟ ایتریشن اسپیس اینه. میخوام یه گراف وابستگی بین اینا بکشم. بکشید الان برای همین فور فعلا همینجوری فورش رو سخت کنم. کاغذ در آورده و وابستگی هم بکشید اگه ایتریشن اسپیس رو بکشید ببینید چه جوری بعد. آره این خیلی ساده. دیتا اسپیس یعنی اون آرایه. پس آرایه 0 تا 12 است. این ولی 0 تا 5 اجرا میشه. بسید یاد بینه که نبکشید؟ نه، یاد بینه ایتریشن نبکشید. بکشیم؟ بده خودتش کنم. کشی اینا این شکلی شد. درسته؟ خیلی ساده بود. چیکار کردیم که این شکلی شد؟ شما اومدید در حقیقت گفتید تو هر ایتریشنتون از چیا استفاده کردیم؟ گفتیم توی ایتریشن دو تا کار کردیم. یکی آهای خوندیم، یکی آهای توش نوشتیم. درسته؟ این ایتریشن هم داشت. اینا ایتریشن هم مختلف. حالا این آهای کی بود؟ یعنی این آهای اینجا آصف بود، اینجا آصف. آصف رو خوندیم، آصف رو نوشتیم. الاخر. این از روی نمودار می‌فهمیم که هر ایتریشنی به کدوم ایتریشن وابسته است. درسته؟ و هر ایتریشنی فقط ایتریشنی بعدی، یعنی هر ایتریشنی به ایتریشن قبلیش وابسته است. یعنی اگه بخوایم فلش بکشیم از هر کسی مثلا همه رو به بعدی‌ها فقط می‌کشیم. یه طرف است. اینجوری نیست که کی میخونه کی می‌نویسه دیگه. از اون که کی میخونه کی می‌نویسه می‌فهمیم که کیو نمیتونیم بیاریم قبل از یکی. الان بعدشه بعد از اومدن بعدش کنیم. واضحه؟ حالا در مثال‌های بعدی که می‌بینیم واضح میشه.
مثال بعدی اینه که اینو ایتریشن دیپندنسیشو بکشیم، دیپندنسی بین ایتریشن اسپیسشو بکشیم. شکلی میشه دیگه. درسته؟ حالا اگه این به جای این بود، این نبود، بود آی مساوی آی به اضافه 2 اضافه 1 چی؟ بازم همون فقط هر کی 2 تا فرش شد. فرشش به 2 تا برش. درسته؟ درسته؟ چی برعکس نیست؟ آها این معنیش اینه که کی بعد کی بیاد. این فلشه معنیش چرا؟ میشه استفاده این دو تا با هم دیگه هندیسش بزرگتر نیست سمت چپ. نمیدونم شاید هیچ شده. اینو میگی یا اینو میگی؟ تو این دو تا که نوشتیم این بالایی چپی هندیسش بزرگتره، پایینی چپی هندیسش کوچیک‌تره. خب پس جهت فشار باید دو تا مثلا برعکس بشه. خب چرا باید برعکس بشه؟ چون نباید برعکس بشه. نباید. از ببین فلشه چی میگه؟ فلشه چی میگه؟ کدوم باید بعد کی اجرا بشه؟ درست. خب و بعد چرا باید جهت اینو برعکس بشه؟ چون مگه مساوی مگه رایت اسوسییشن. ببین اگه ما جهت برعکس کنیم یعنی اگه به همین ترتیب همین فور رو اجرا کنی غلط اجرا کردی. اگه جهت رو برعکس کنیم. درسته؟ در حالی که ما داریم این فوره رو میخوایم اپتیمایز کنیم ببینیم چی کارش باید بکنیم، چه وابستگی وجود داره. این فوره که خودش این اصلا اصل مطلبه، میخوایم اینو ببینیم دیگه چه کارش میتونیم بکنیم. اوکی یه فور داریم که داره اجرا میشه، هر کاری میکنه درسته. اوکی میخوایم حالا عوضش کنیم ببینیم چه دیپندنسی وجود داره، کدوما میتونیم مثلا با هم جابجا کنیم کدوم بارهای اجرای فور. نمیتونی شما بگید که اون فوری که شما دارید اجرا میکنید که درسته غلطه، بگید اصلا این ترتیبش عوض کنید اینجوری درست میشه. من فور رو دست نمیزنم، من دارم جهت فلشی که ما داریم تشخیص میدیم از روی فور رو عوض می‌کنم. اوکی فلش داره میگه کی باید بعد از کی اجرا بشه. درسته؟ اگه شما این جهت فلش رو برعکس کنید این که درسته. این درسته؟ بعدی غلطه. اگه شما اینجا جهت فلش رو برعکس کنید معنیش اینه که باید اول این اجرا بشه بعد این اجرا بشه. فوره داره همینجوری اجرا میشه درسته. این مثال برای اینه که میدونید فرقی نمیکنه این به اضافه 2 این به اضافه 1. اوکی مهم اینه که کدوم بار حلقه به کدوم بار حلقه وابسته است، باید بعد از اون اجرا بشه. مثال بعدی هم این باشه که آی 2 ضرب در آی مساوی آی 2 ضرب در آی به اضافه 1. این چی میشه؟ الان توی مثال اون چیزی که باید برعکس باشه برای اون دو تا مدلی که نوشتیم فلش جهت فلش دیتا اسپیس. آها نه دیتا هم همینه. دیتا میگه کی به کی وابسته است، کی باید قبل از کی باشه. اصلا ما هیچ جهتی نداریم که بگه کی میخونه کی مینویسه، اینو نداریم. و اون این نیست، ولی اینکه کدوم بار و کدوم بار وابسته است. خب الان اونجا آی به تو خط اول آی به اضافه 1 به آی وابسته است، ولی تو بعدی نه نمیگم کدوم. اوکی بگیم آی به اضافه 1 به آی وابسته است، ولی تو خط بعدیش آی به آی به اضافه 1 وابسته است. بذاریم چی میشه. یعنی اینجا بشه آی 1 مساوی آی 0 اضافه 1. درسته؟ بعد میشه آی 2
مساوی آر درسته. من میخوام بگم که آقا اینجا که ریختی، اینجا آیک رو ریختی، اینجا داری آیک رو میخونی، پس این بعد از این باشه. این آیکه بعد از این آیک استفاده بشه. این آیکه بعد از این آیک استفاده بشه. اوکی؟ درسته که این آیکه رو از رو آصف ریخته، به من چه؟ برای من این مهمه که این وقتی که اینو داره میخونه و قبلش اون ریختن نوشتن انجام شده باشه. برای من این مهمه. دیپندنسی این برای مهمه دیگه. درسته؟ یعنی برای مهم نیست که این آصف از کجا هست، به من مهم اینه که میخوام وقتی این یک رو میخونم قبلش این نوشته شده باشه. پس این نوشتنه، این خوندنه، بعد از این نوشتن انجام میشه. همین داریم. اوکی؟ این چی؟ سه چی میشه؟ بعد این آریمون خیلی درازتر باشه. چی میشه این؟ این هیچ دیپندنسی نداره. تو هر بار فور دو تا رو که تا حالا باهاشون کار نداشتیم کار داره. پس هیچ دیپندنسی نداره. یه گراف بدون چیز میشه. بدون اوکی. اینم از این مثال. حالا یه چیزی تعریف می‌کنیم. اونم این که یه فور برای چی دی تعریف می‌کنیم؟ چی؟ دیستنس. یه دیستنس دی تعریف می‌کنیم برای یه فور. خب اگه یه فلشی با طول دی داشت بهش میگیم دیستنس. اون دیستنسش اون عددم داره. مثلا اینجا نگاه کنید همه فلش‌ها طولشون چنده؟ صفره. پس دی این رو میگیم 3. این فلش‌ها همه طولشون 1، دیشو میگیم 1. این فلش‌ها همه طولشون 2، دیشو میگیم 2. این فلش‌ها نگاه کنید همه طولی داره. بهش میگیم ستاره. اوکی؟ پس یه عدد یا یه ستاره است دیگه. باشه؟ همون طول 1 و طول 2 داره. چی؟ اینو میگی؟ طول 1 نداره. این یعنی جا انداخته طول 1 و طول 2 داره. این تو استادش چیزی نیست. اگه نداشتم مهم نبود. ستاره یعنی که نمیدونیم دیگه. آره. مثلا نمیدونیم چی بگیم. خب. الان یه فور دیگه ای باشه. پس یه فور دیگه. یه فور داریم توی فور. چند هفت برای این بکشیم جدولت برای این ایتریشن دیپندنسی ایتریشن اسپیس و دیپندنسی ایتریشن اسپیس رو بکشیم بازش تقریبا شبیه این بود و مثالش دقیقا یادم نبود تقریبا شبیه هم حالا اگه بخوایم دی نسبت بدیم به همچین چیزی باید چی نسبت چجوری نسبت بدیم؟ دی یه چیز دو بعدی میشه درسته؟ درسته؟ ببین اونجا دی قبلی چی بود؟ این گفت اگه شما به طول یک یه چیزی دارین دی یک اگه تو دو دارین دی دو حالا شما یه بردار دارین این دقیقا داره میگه که برداراتون چه برداری داره اینجا نگاه کنید یه بردار یک اینجا یه بردار صفر اینجا بردار دو اینجا همه جور بردار داره اینجا اگه نگاه کنید اینجا یه سری بردار داریم برداره توی آی تو جهت آی تو مؤلفه آیش صفر مؤلفه جش یک درسته؟ پس میتونیم همچنین دی تعریف کنیم براش دی برداره اوکی؟ مثلا اگه همچین جدولی هم داشته باشیم بردارش اینجوری میشه دیگه تو مؤلفه آی 1 تو مؤلفه جی 0
حالا اگه یک مثال اینجوری داشتیم چی میشد؟ اینو بکشیم جدولشو. فور آی و جی هست، آی منهای یک و جی به اضافه یک به اضافه یک بکشیم. ببین چجوری میفهمیم که کدوم به کدوم وابسته است؟ کلا چجوری میفهمیم؟ بعد این کار کنیم دیگه، این دیتا اسپیس رو نگاه کنیم. تو هر ایتریشنیتون یک کسایی رو میخونیم، یک کسایی مینویسیم. درسته؟ مثلا فرض کنید اونایی که میخونین رو یه فلش بهش بکشید، اونایی که مینویسید یه فلش از این دوم بکشید. خب مثلا میخوایم ببینیم دو تا وابسته چجوری وابسته میشن. وقتی که مثلا این داره توی یه خونه مینویسه و این یه نفر دیگه هست که از اون خونه میخونه، پس اینا باید وابسته باشن دیگه. درسته؟ پس این دوتا به این علت هم اینجوری وابسته میشه. این دوتا رو دقیقا نگاه کنیم هم وابسته. درسته؟ به خاطر اینکه این مینویسه همون خونه رو میخونه. این دوتا بس به هم وابسته. و چون این قبل از این اجرا میشه، یعنی اول آیو میذاره یک کل اینو اجرا میکنه، بعد آیو میذاره دو اینو اجرا میکنه. پس این قبل از این اجرا میشه، مثلا فلشمون اینوری بشه. اوکی؟ با همین استدلال یعنی همین شیفت بدیم همین فلش ها رو از اون فلش کجا جدولمون پر از این دیپندنسی فلش کجا بشه. اوکی؟ از این بردار این دی بردار این چیه؟ تو جهت آی یه دونه مثبت یک داره، تو جهت جی منهای یک. بردارم اینه. درسته؟ بعد این هم میگفتن انجام بدیم یا خب اوکی. حالا اگه این بود بردارمون چی میشد؟ بردارمون این شکلی میشد. درسته؟ اگه اینجوری بود بردارمون این شکلی میشد، یعنی هر کی این که مینوشت و تو همه قبلی ها اینه و همه قبلی ها وابسته. این اجرای بعدی همه بعد از اون میبودن. در نتیجه همه این بردارها رو میداشتیم. این هم اینجوری نشون میدیم دیگه، میگیم مثلا تو جهت آی یک، تو جهت جی، ولی هر چیزی ممکنه باشه، هیچی نمیدونیم در موردش. اوکی؟ خب چی نداشت؟ الان من یه بار اینجوری شده که این در قطعا هم مشتاق کنم این الان جدیه فقط تکرار رو حساب میکنم. جدیه چی کار میکنه؟ بذار ببینیم واقعا چی کار میکنه. هر جی رو که ببینید خب باید بی آیه قبلی رفت داره دیگه. هر کسی همه اینا رفت داره به بی قبلی دیگه. درست میگم؟ چی؟ بی اولیه چرا؟ خب یعنی هر کدوم مثلا این آیه نگاه کنی درسته به اون آیه قبل این که تو آیه قبلی چه اتفاق افتاده رفته. ولی اگه بخوایم فلش رو بکشیم همه این به همه قبلی ها رفت داره. همین به نتیجه آخر رو که فقط به نتیجه آخر کلا انجام میکنم. درست. خب حالا اگه همچین چیزی داشتیم اون وقت دو جور بردار داشتیم. درسته؟ به نظر که فلشش برعکس میشه. این درسته. اگه یه همچین چیزی داشتیم بعد دو جور فلش می‌داشتیم. دو جور فلش دو جور بردار داریم. یه بردارای اینوری که برعکس میشه و یه بردارای اینوری که برعکس میشه. خب پس دو جور دی داریم. دو تا دی داریم. دو جور بردار داریم. یه جور بردار دیپندنسی، یه جور بردار دیپندنسی. هر دو تا داریم. اوکی؟ خب کاری که باید بکنیم اینه که سعی کنیم از این فلش ها پیدا کنیم. خب کاری که باید بکنیم اینه که یه سری فور داریم. مثلا فرض کنیم یه سری فور تو در طوله. از این بعد این
نمودار ایتریشن اسپیسمون رو بکشیم، فلشش رو بکشیم، برداراش رو بکشیم و تشخیص بدیم کدوم فورا رو میتونیم موازی کنیم. کاری که میخوایم بکنیم فرض کنیم بردار داریم، پس کنیم یه بردار داریم. یه تعداد فور تو در توی فور آی یه بردار دی هم داریم. بردار دی چی میگه؟ میگه که میگه تو هر کدوم از جهت‌ها چند تا، درسته؟ مثلا تو این جهت چند تا، تو این جهت چند تا. حالا سوال من این از شما که آیا میتونیم بر اساس دی بس بردار دی بگیم کدوم لوپ رو میتونیم موازی کنیم؟ موازی کنیم یعنی چی؟ یعنی برش داریم بندازیم تو هر تعداد سی پی یو که خواستیم. میتونیم بگیم. فهمیدین سوال چیه؟ سوال فهمیدین چیه؟ سوال اینه که یه تعداد فور تو در تو داریم. مثلا میخوایم تصمیم بگیریم این فور رو موازی کنیم. موازی کنیم یعنی چی؟ یعنی این تیکه توییه رو برداریم به ازای کی مساوی مثلا کی هست از 0 تا مثلا یه یعنی اینو بندازیم توی پروسسور موازی، همه موازی اجراش کنیم. سوال من اینه که این دیا باید چه شرطی داشته باشه تا این کی رو بتونیم بندازیم تو پروسسور موازی؟ الان من بگم چی باشه؟ اگه صفر باشه فکر کنم مثلا به اون فوری که صفر برای که میتونیم دارم فوریت رمی چی میگه؟ میگه اگه مثلا این که این دی مربوط بهش مثلا صفر باشه اون وقت میتونیم اینو موازی کنیم. درست میگه؟ آیا؟ بستگی نداره به مورد رو بقیه‌شون بستگی نداره. یعنی هر کی فقط به کی خودش وابسته است. بقیه چی؟ فورای بعدی، فورای توی و فورای بیرونی مهم نیستن. آیا درسته موازی که میخوایم بکنیم این کار میکنیم دیگه. میذاریم فورا بزنیم فورا بچرخونیم فورا هر وقت رسیدن سراغ این که می‌خواستیم این فورا اجرا کنه اینو می‌ندازیم موازی فورای تویی هر کی خودش اجرا می‌کنه. بس فورا تویی ها اوکی ان. هیچ کاری لازم نیست داشته باشیم به این دیای بعد از این دیگه. دیای قبل از این چطور؟ مهم نیستن هر چی باشن اوکی. یعنی نه یعنی اگه یه دونه از این اگه این دی صفر باشه اینا هر چی باشه دی مربوط بهشون ما میتونیم اینو موازی کنیم. درسته؟ نه فکر می‌کنم یعنی آیوکی رو فیکس می‌کنیم بعد موازی اجرا می‌کنیم. خب من پیشنهادم اینه که اون مثال هایی که دیدین رو بررسی کرده و ببینیم به نظرتون چجوریه بود. چه مثال هایی دیدین؟ یکی جدول مثلا با دی مساوی 1.1 درسته؟ آی بود اینجا یه دونه دی داشتیم 1 و 0 یه دونه دی داشتیم 0 و 1 یه دونه دی داشتیم هیچ مثلا یه دی هم بزنیم 1 و 1 اینا رو بررسی کنید ببینیم حرفتون درسته. اوکی این کار بکنید. باز باشه. اگه فرض کنیم این بردار دیمو میخوام این آیومیشو میتونم موازی کنم. اگه یه دونه از اینا بزرگتر از 0 باشه میشه آیو موازی کرد. یا اگه همشون 0 باشن هم میشه آیو موازی. یعنی دو حالت میشه آیو موازی. حالا اینکه چرا رو بعدا می‌بینیم. یه دونه‌شون رو دقیقاً چی؟ اینکه همه حالتاشو نه
ببین آیا که این موضوع میشه کرد اگه یه دونه از اینا بزرگتر از 0 باشه بقیه چی؟ خب واسه منفی میتونه باشه. استارم حساب بدیم. آها استار اگه یه دونه حرف مزونی یادت باشن که استار آسان میشه. استارم راستی استارم و هیچ کدوم از این دوتا نیستن. شاید ممکنه خدایی باشه دیگه. استارم 1 2 3 4 یه دونهشون بزرگتر از 0 باشه ولی یه دونهشون استار باشه. حالا اینو بعداً چک می‌کنیم که درسته یا نه. مثلا این مثالای یه بعدیشه. مثلا این چون 0 میشه موازیش کرد. خود این یه بعدیه و همون فور رو می‌خوایم ببینیم میتونیم موازی کنیم. این یک نمیشه موازی کرد تو اینا نمیشه موازی کرد. یعنی نمیتونیم هر کدوم بدیم یک پروسسور، فقط همون حالت بالایی رو میتونیم. درسته؟ مثلا یک چه شرط میگه دی شرط قبلی که یکی از قبلی‌ها باید بزرگتر از 0 باشه. خب دیگه پس نیست، این شرط قبلی برابر نیست. یه مثال دیگهش 0 و 1. الان ما باید این اون حرفه میگه که ما اینو میتونیم موازی کنیم ولی اینو نمیتونیم. درسته؟ اینم ببینیم درسته یا نه. این میگه فور آیا میتونیم موازی کنیم، یعنی میتونیم اینو بدیم به یه ترد، اینو بدیم به یه ترد، اینو بدیم به یه ترد، ولی فور ج نمیتونیم موازی کنیم، یعنی یه آیه فیکس نمیتونیم اینا رو بدیم به تردهای مختلف. درسته؟ حالا برعکسش چجوریه؟ میگه که مثلا اینو در نظر بگیریم وقتی که این بردارمون این بری باشه، مؤلفه آیشون 1 که مؤلفه جشون 0. این باز طبق قانونمون اینو نمیتونیم موازی کنیم. الان آیا نمیتونیم موازی کنیم چون هر آیه به آیه قبلی وابسته است، ولی ج میتونیم موازی کنیم. به ازای هر آیه اینا نسبت به هم مستقیم. درسته؟ خب یه مثال دیگه باز اینم مثل همونه چون خطای مختلفش مثل همه اینم باز مثل همونه چون قبلش یه دونه بزرگتر از 0 داره اینو میشه موازی کنیم. آیو هیچ وقت نمیشه موازی کرد. چی؟ فور اوله. فقط وقتی میشه موازی کرد که 0 باشه. یه روش دیگه هم وجود داره برای اینکه چک کنیم که کدوم فورا رو میشه موازی کرد. خیلی روش جالب و پیچیده‌ایه. من فکر کنم مثلا اینو نگیرم. خیلی روش جالبیه. و یک روش‌های دیگه‌ای وجود داره برای اینکه فور رو موازی کنیم که اینا خیلی روش‌های جالبی اینا جلسه بعد. اوکی؟ اینا خیلی اصلا واقعا عجیبن که اینا به ذهنمون نرسیده بود تا به ذهنتون نرسیده بود تا حالا. و دیگه ایده های اولیه‌اش رو بعد از بچه‌ها گفتم. حالا ما سعی کنیم جلسه بعد در مورد اینا صحبت. خیلی واقعا جالبه. همین خسته نباشید.